دو تا نکته اینجا هست، دو تا نکته خیلی مهم اینجا هست. ببینید آدم ها بنا به دلایلی بیمار میشن و برها این جمله معروف وینیکات که میگه که خیلی از واکنش‌های نابهنجار، البته جمله مستقیما مال وینیکات نیست ولی برخواسته از نظریه وینیکاته، که خیلی از واکنش‌های نابهنجار کودک در واقع واکنش‌های بهنجار او نسبت به یک محیط نابهنجاره. خب یعنی اینکه یه اتفاقایی تو زندگی ما افتاده که ما مریض شدیم. خب چنین نگاهی به مشکلات روانی طبیعتاً خیال ما راحت میکنه که من پس مقصر نیستم. درسته؟ خب فهم این قضیه یه حس ریلیفی داره، یه حس رهایی، یک حس آرامشی داره. اما اگر این قضیه منجر به این باشه که شما مسئولیت در واقع خودت رو در بروز مشکلاتت نپذیری، چی؟ اگر شما سراسر جلسه درمان رو ببری به این سمت که خب تو پدر بدی داشتی، مادر بدی داشتی، در فقر زندگی کردی، در یه خانواده الکلی زندگی کردی، هزار تا مسئله بوده که تو اینجور شدی، پس تو در واقع نقشی نداری، تقصیری نداری. خب بعد اون وقت بیمار از پدر مادرش نفرت پیدا میکنه، از گذشتگانش نفرت پیدا میکنه، میگه من اینجورم و حس مسئولیت توش بیدار نمیشه. از اون طرف یکی از مؤلفه های اساسی که ارزش های روان درمانیه و به نوعی من بهش اشاره نکردم اینه که هر کسی مسئول رفتار خودشه. پدر مادر شما رو بیمار کردن، ولی کیه که داره این بیماری رو تداوم میبخشه در سن 20 سالگی، 22 سالگی، 25 سالگی یا 75 سالگی؟ خود شمایی. پس اینجا دیگه میخ اول اونا زدن، میخ اونا تو کله تو فرو کردن، ولی کی این میخو نگر داشته؟ تو این میخو نگر داشتی. و کی میتونه این میخو در بیاره؟ پدر مادرت میتونن در بیارن؟ نه، نمیتون. شما خیلی از پدر مادراتون گله های مختلف داری. الان اگر پدر مادرای شما بیان بگن آخ واقعا ما به تو بد کردیم، از صمیم قلب از شما عذرخواهی کنن، 10 دقیقه، یه روز، 2 روز احساس آرامش داری، بعد مشکلاتت سر جاشه. پس اون کسی که باید عوض بشه کیه؟ تویی. خب بنابراین ما همیشه باید نگاه بکنیم که بیمار در چه سطحی از آگاهی قرار داره و نیاز به چی داره. این داستان از کجا شروع میشه؟ از داستان خلقت. اصلا همه این معضلات از داستان خلقت شروع میشه. زمانی که آدم میوه رو خورد و گناه کرد به وسوسه شیطان، خدا از شیطان میپرسه که چی؟ چرا این بنده خدا رو وسوسه کردی، کاری رو که نباید بکنه؟ شیطان چی پاسخ میده؟ چی؟ نه، شیطان اینقدر عقلش نمیرسید اینو بگه. اینو یه تراپیست میگه، شیطان اینو نمیدونست. شیطان میگه مشیت تو بود، تو من اینجور خلق کردی که من این کار بکنم. مثلا سناریوی خلقت رو تو نوشتی، تو من رو موجودی آفریدی که طبق مشیت تو من باید انسان رو فریب میدادم. شیطان درست گفت یا نادرست گفت؟ درست گفت. مگر شما در یک ایدئولوژی معنوی معتقد به این نیستید که همه چیز از خدا ناشی میشه؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم معنیش همینه دیگه. درسته؟ که برگ از درخت نمیفته مگر به فرمان خدا. شیطان درست گفت؟ نادرست نگفت. همین سوال خدا رو به آدم کرد، گفت تو چرا خوردی؟ آدم چیکار کرد؟ سرشو انداخت پایین، گفت شرمنده، ببخشید. خدا گفت ها، چون تو عذرخواهی کردی تو رو میبخشم. تو پدر سوخته؟ نه، نمیبخشم. شیطان حقیقت رو گفت و محکوم شد. آدم مسئولیت چیزی که در واقع مسئولش نبود به دوش گرفت و بخشیده شد، چون ادب نگه داشت. خب
معنی این داستان چیه؟ معنی این داستان اینه که یه جایی در زندگی شما باید مسئولیت رفتارتو بپذیری، اگرچه که شما عامل اون رفتار نیستید. یه مثال بارزتر براتون بزنم. بنده میرم تعمیرگاه، لنت ترمز ماشینم خراب شده، لنت عوض میکنم. تعمیرکار یه لنت تقلبی میندازه، میرم توی خیابون، یه بچه جلوی ماشین، من ترمز میزنم، ترمز نمیگیره، من میزنم بچه رو میکشم. کی مقصره؟ کی مقصره؟ از یه نظر بخوای نگاه کنی، تعمیرکار اینجا نقش خدا رو داره دیگه. اون جوری ست کرده که در واقع این اتفاق بیفته، ولی مسئول این تصادف منم. اونی که باید بره زندان منم و من نمیتونم مسئولیتشو نپذیرم، باید بپذیرم. اگر بخوایم این داستان رو ادامه بدیم، کار به خیلی جاهای باریک میکشه. خیابون خیلی باریک بوده به دلیل اینکه شهرداری در تنظیم این خیابان در 100 سال پیش دقت لازم رو نکرده. اسفالت کوچه پر از چاله چوله بوده، در نتیجه من اومدم چاله رو رد کنم، زدم به بچه. مادر بچه اهمال کاری کرده، دست بچه رو ول کرده، بچه اومده وسط کوچه خورده به ماشین من. آیا همه اینا در این رویداد نقش دارن یا ندارن؟ ولی من بدبخت باید برم زندان. خب معنیش اینه که ما در چه سطحی از تحلیل داریم نگاه میکنیم. شروع تحلیل همیشه از کجاست؟ یک فرد و یک مسئولیت و اون حلقه آخر زنجیره که منجر به یک اتفاقی شده، اجتماع و قانون یخ اونو میگیره، مجازاتش میکنه. اشتباه کردی، غلط کردی، اصلا اومدی تو این کوچه و ترمز زدی و ترمزت هم نگرفته، ولی مسئول تویی، ماشین مال توی، تو پشت فرمون بودی، تموم. اما به میزانی که ما نگاهمون به این داستان عمیق‌تر میشه، متوجه میشیم که واقعا مقصر من فقط نبودم. من فقط آخرین زنجیر از این حلقه بودم که در واقع انگار حلقه رو بستم و اون اتفاق بعدی که نباید میافتاد آخر به دست من افتاده. زمانی فهم این قضیه در سلامت روانی من راهگشاست که من مسئولیت فردی رو دیده باشم و روشونه های خودم گذاشته باشم. اگر اون رو نپذیرفتم و بخوام به این حقایق توجه بکنم، میشه یه واکنش دفاعی، میشه از زیر مسئولیت شونه خالی کردن. مثل کاری که خیلی از جوانای همسن سال شما میکنن، میگه من اینقدر آدم آشغالی ام به خاطر اینکه پدر مادرم من رو بد تربیت کردن. راست میگه ها، ولی چون این ضد پذیرش مسئولیته، یه واکنش دیفنسیو میشه. خب در فرایند روان درمانی شما همیشه باید از این حلقه شروع کنید. سنس آف ریسپانسیبیلیتی رو باید توی بیمار ببرید بالا، به میزانی که درمان عمیق‌تر میشه و شما خیالتون راحته که سنس آف ریسپانسیبیلیتی مثل حضرت آدم وجود داره، در درجات بالاتر متوجه میشی که بابا این یه بازی بوده، قرار بوده که منی میوه رو بخورم، قرار بوده که شیطان منو وسوسه کنه. اصلا اگر این اتفاق نمیافتاد، سناریو خلقت و بازی خلقت کلید نمیخورد و اینکه من بفهمم این بازی قرار بوده چه چیزهایی رو به من نشون بده. این قضیه در زندگی فردی تک تک آدم ها در حال رخ دادنه. یونگ خدا بیامرز اگه برمیگرده میگه که ما یه سری آرکوتایپ داریم که آرکوتایپ ها این اسطوره ها هستن و اینجا ماییم و ما داریم این آرکوتایپ ها رو بازی میکنیم و هر کدوم از ما زندگیمون یه ورژنی از این آرکوتایپ هاست. دقیقا منظورش همین. شما دارید رد پای داستان خلقت رو تو زندگی تک تک آدم ها میبینید. هر کدوم از ما انگار به نوعی یه ورژنی از داستان خلقت رو داریم بازی میکنیم و اینکه در واقع من بفهمم در این داستان در واقع کدوم یکی از کاراکترهای این داستانه که من نقشش رو دارم بازی میکنم، از دید یونگیا همون ایندیویدویشن یا بخشی از اون فردیتیه که یونگیا دنبالشن. اما صرف نظر از داستان یونگ، اون چیزی که من الان میخوام شما بفهمید اینه: اولین چیزی که شما باید در بیماراتون تقویت کنید احساس مسئولیت. نذارید قصه راجع به
اتفاقایی که تو زندگیشون افتاده و منجر به مشکلات روحیشون شده بگن. بعد از اینکه مسئولیت رو پذیرفتند و این مسئولیت رو زمین نذاشتن، حالا اگر قصه بگن خیلی فرایند مفید و عمیقی خواهد بود. همدلی رو به ضربه نمیزن از همین اولی سنس آف ریسپانسیبیلیتیشو ببریم بالا. و یادت باشه اگر تو همدلی کنی به قیمت این که فرد زندگیش تغییر نکنه، بهش لطف کردی یا بهش ظلم کردی؟ من میگم جلسات اول مثل که همدلی شکل بگیره بیشتر این قسمت منفعل. اگر تو همدلی با چیزی کنی که به جایی که منجر به تغییر بیمار بشه، مشکلات بیمار همینجور ادامه پیدا میکنه، بهش لطف کردی یا ظلم کردی؟ ببین، برای اینکه من سوال تو رو جواب بدم باید یه نکته دیگه بگم. همدلی یعنی چی؟ یعنی که من دنیا رو از دریچه تو ببینم دیگه، از دریچه چشم تو ببینم دیگه. خیلی خوب، اون چیزی که تو درون تو میگذره یک چیزه یا چند تا وجه داره؟ خیلی خوب، حالا همدلی معنیش اینه که من با کدوم یکی از این وجوه دارم همدلی میکنم، دارم آیدنتیفای میکنم. خب ممکنه بیمار A رو میاره جلوی من از وجود خودش، میگه با این همدلی کن، ولی من با این همدلی میکنم، اون چیزی که داره پنهان میکنه. اینو من بهش میگم متا امپاتی. شما یه همدلی داری، یعنی اون چیزی که در ظاهر بیمار داره نشون میده میخوای درک کنی. یه تراپیست موفق و خبره میره آن سوی اون چیزی که بیمار داره ارائه میکنه و با اون همدلی میکنه. چرا؟ چون ممکنه احساس کنه این چیزی که بیمار داره نشون میده اگه من باش همدلی کنم به نفعش نیست، به ضررشه. الان تو همین مثالی که شما زدی، همدلی من چجوری میشه؟ این که درست، اوکی تو پدر مادر بدی داشتی، این اتفاقات برات افتاده، ولی الان زندگی تو رو کی باید تغییر بده و تو میخوای تغییرش بدی یا نه؟ من میرم پشت اون، با اون ایجنسی تغییری که بیمار میخواد توی زندگی رخ بده، با اون همدلی میکنم. خب یادتون باشه ما با هر چیزی همدلی به معنای عرفی کلمه نمی کنیم، ولی متا همدلی میکنیم. متا همدلی فارسی چی میشه؟ فراهمدلی. ببخشید واسه میگم فراسوی همدلی. ولی فراهمدلی من انتخاب میکنم از میون چند تا چیزی که تو درون بیماره کدومش به نفعشه و گاهی اوقات ممکنه شما اشتباه تشخیص بدین. مثلا همونیه که این پیامی که توبیخ آمیزه دقیقاً به جای اینکه مسئولیت بیمار رو احساس مسئولیتش بیمار رو بیدار کنه، اونو توی واکنش دفاعی میگه. این همین چیزی که ایشون میگه درسته. یعنی اگه قرار باشه به جای حس مسئولیت شما حس توبیخ بدی به بیمار، اتفاقاً میلش برای همکاری با ما میاد پایین به جایی که بره بالا. و اون مسامحه‌ای هم که ما با بیمار می‌کنیم یا پیام تبرئت آمیزی که ما بهش میدیم نباید همراه بشه با سرزنش یک عامل بیرونی دیگه. آره، یعنی ببین بالانس این دوتا شغل شماست. به کار سختیه. هنوز تا فرصته اگه میخواین استعفا بدین برین یه شغل دیگه که راحت تره، هنوز وقت دارین. خب توازن این دوتا کار دشواریه. من در این حال حس مسئولیت رو بدم، در این حال احساس نکنه مریض داره جاج میشه. من در این حال به عوامل بیرونی که مؤثر در رفتارشن توجه کنم، در این حال که حس مسئولیتش در واقع مختل نشه.